در ماه مبارک ذی‌قعده که اول ماه‌های حرام است، اولا 11 این ماه ولادت مبارک حضرت ثامن الحجج علیه آلاف التحیة و الثنا است. روز 23 این ماه روز زیارتی مخصوص حضرت ثامن الحجج است علیه السلام. روز 25 این ماه روز دهو الارض است که روز با برکتی است. شب نیمه ماه ذی‌قعده از شب‌های متبرک سال است، اعمالی دارد. روزهای یک شنبه ماه ذی‌قعده ایام توبه و انابه است، عملی دارد که مرحوم عارف بزرگوار حاج میرزا جواد آقای ملکی در المراقبات نقل میکنند از رسول مکرم اسلام که خطاب به اصحاب خود فرمود کدام شماها مایلید توبه کنید؟ همه گفتن ما میخواهیم توبه کنیم. ماه ذی‌قعده بوده از ظاهرا. حضرت فرمودن طبق این نقل و این روایت که در روزهای یک شنبه این ماه این نماز را، یه نمازی با یه خصوصیتی در مراقبات ایشون ذکر میکنن، انجام بدید. غرض ایام در ماه ذی‌قعده که اول ماه‌های حرام است در این 3 ماه متوالی، ایام و لیالی مبارکی است، متبرکی است، پر از برکات است. باید از اینها استفاده کرد.